سلام، امیدوارم حالتون خوب بشه. کانال فرنچ فیت دیدم خوش اومدید. توی ویدیو قراره که 25 تا سوال و جواب کوتاه داشته باشیم که برای مکالمه خیلی به دردتون بخوره. بریم که سوال اول رو داشته باشیم. Est-ce que tu aimes ton travail? Est-ce que tu aimes ton travail؟ خواهش میکنم بعد از من با صدای بلند تکرار کنید. Est-ce que tu aimes ton travail؟ آیا تو کارت رو یا شغلت رو دوست داری؟ در جواب میتونم بگم J'ai hâte de venir travailler chaque jour. J'ai hâte de venir travailler chaque jour. یعنی من مشتاقانه منتظرم که هر روز بیان سر کار. بعد ما میگیم که مشتاقانه یا عجله دارم که کاری رو بکنم، میگم j'ai hâte de. j'ai hâte de. مثلا میگیم که من مشتاقانه منتظرم که نتیجه امتحانم رو بدونم، میگم j'ai hâte de savoir le résultat de mon examen. j'ai hâte de. یعنی مشتاقانه منتظرم فلان کار رو بکنم. یه مشتاقانه منتظرم که بیام هر روز سر کار، پس کارم رو دوست دارم. j'ai hâte de. این ساختار رو یادتون نره. j'ai hâte de venir travailler chaque jour. سوال دوممون que voudrais-tu pour le dessert? que voudrais-tu pour le dessert؟ یعنی برای دسر چی دوست داری؟ برای دسر چی دوست داری بخوری؟ je vais prendre une glace. je vais prendre une glace. من یه بستنی میخورم. je vais prendre une glace. je vais prendre بچه ها فوتو پروشه، آینده نزدیک، یکی از کاربردهای آینده نزدیک که با استفاده از فعل اله هست. در واقع بیان قصده، یعنی شما انتانسیون یا قصدتون رو بیان میکنید. یعنی من میخوام یه بستنی میخورم یا من یه بستنی میخورم. je vais prendre une glace. glace یعنی بستنی. سوال شماره سوم c'est à toi. c'est à toi. آیا این مال توه؟ این مال توه؟ oui c'est à moi. oui c'est à moi. آره این مال منه. c'est à toi مال توه. oui c'est à moi مال منه. سوال چهارم vous faites quoi dans la vie? vous faites quoi dans la vie؟ نه اینکه تو زندگی داری چیکار میکنی، اما اصطلاحاً یعنی شغل شما چیه. vous faites quoi dans la vie؟ البته این سوال ممکنه اینجوری بپرسن qu'est-ce que vous faites dans la vie؟ qu'est-ce یعنی با qu'est-ce que بپرسیم، یا بگیم vous faites quoi dans la vie؟ یعنی شغل شما چیه. شما مثلا میتونید بگید je suis infirmière. je suis infirmière یعنی من یک پرستارم. دقت کنید شغلتون دیگه میخوام بگید دیگه اختیک نمیذاری، یعنی نمیگیم je suis une infirmière یا je suis un infirmier. مثل زبان انگلیسی نیست، بدون اختیک میگیم je suis infirmière. سوال پنجم puis-je vous aider؟ puis-je vous aider؟ بچه‌ها سوال ژپو یعنی ژپو رو بخواید برعکس کنید میشه پیج، نمیشه پوژ. ما پوژ نداریم تو فرانسه. پرو تبدیل به پی میشه، برای راحتی تلفظ این تغییر صورت گرفته توش. بدن میشه پیج زده. ممکن میتونم کمکتون کنم. فکر کنید که رفتید فروشگاه یه جایی، میتونم کمکتون کنم. شما مثلا فکر کنید توی یک فروشگاهت میگید که pouvez-vous me montrer où je peux trouver du dentifrice؟ pouvez-vous me montrer où je peux trouver du dentifrice؟ میتونید به من نشون بدید کجا میتونم خمیر دندون مثلا پیدا کنم. فکر کنید که رفتید فروشگاه دنبال خمیر دندونید، حالا به جای خمیر دندون هر چیزی دیگه میتونید. pouvez-vous me montrer où؟ pouvez-vous me montrer où؟ آیا شما میتونید به من نشان بدهید که کجا؟ این که کجا رو ما با چی میگیم؟ با او میگیم. یادتون باشه ما 4 تا که داریم تو زبان فرانسه، همش با کو نمیگیم. اگه مربوط به مکان باشه میشه او. je peux trouver du dentifrice. dentifrice بچه‌ها یعنی خمیر دندون. چون غیر قابل شمارشه، خب مگر اینکه بگیم un tube de dentifrice یعنی یک تیوب خمیر دندون، ولی چون مقدارش مشخص نیست باید بگیم du dentifrice. سوال ششم comment va votre mari؟ comment va votre mari؟ دو تا خانم دارن صحبت می‌کنن که شوهرتون حالش چطوره؟ شوهرت چطوره؟ یعنی حالش چطوره. comment va votre mari؟ il va super bien. مثلا در جواب ممکنه بگه il va super bien. il va bien یعنی خوبه. il va super bien یعنی خیلی خوبه، یعنی عالی است. یه سوپر یه کلمه‌ای که قبل از قیدها یا صفت‌ها اضافه می‌کنن تو فرانسه. il va super bien. سوال شماره 7 quel jour vous convient؟ quel jour vous convient؟ convenir à quelqu'un بچه‌ها این مصدرشه، فعل اصلش، یعنی مناسب کسی بودن. چه روزی برای شما خوبه؟ چه روزی برای شما مناسبه؟ یا شما چه روزی راحتید میتونید بیایید؟ مثلا شما میگید je suis libre vendredi. je suis libre vendredi یعنی من این جمعه وقتم آزاده. اگه من بگم je suis libre le vendredi
یعنی جمعه ها وقتم، یعنی همه جمعه ها. ولی وقتی لوشو برمیدارم یعنی فقط این جمعه وقتم. یعنی دقت کنید. Je suis libre vendredi. من جمعه آزادم. Tu as acheté ta maison. Tu as acheté ta maison. یعنی خونه تو خریدی یا اجاره ایه. شما مثلا میتونید بگید non, mes parents me l'ont donné. Mes parents me l'ont donné. یعنی اینکه پدر مادرم اون رو به من دادن. me l'ont donné. به من دادن آن را. این مو که مو یعنی به من، الاپوستروف به جای مزون میشینه بچه، یعنی لا میشینه قبل از فعل کمکی avoir. حالا چون فعل کمکی avoir اون با وای شروع شده هست میشه به جاش آپوستروف میزه، میشه لون، نمیگیم لا اون. پس مپرام مولوندونه. مولوندونه یعنی آن را به من داده هم. پدر مادرم این خونه رو به من دادن، خودم نخریدم. شماره 9. Où est-ce que tu déjeunes? Où est-ce que tu déjeunes? یعنی تو کجا نهار میخوری؟ Où est-ce que tu déjeunes? Je déjeune dans un snack à proximité. Je déjeune dans un snack à proximité. یعنی من نهار رو در یک ساندویچی یا اغذیه فروشی تو این حوالی، تو این نزدیکی ها میخورم. یعنی غذایی که سر پایی اسنک بار، تو فرانسه هم داریم کلمه اسنک رو، همون ساندویچی اغذیه فروشی. اپروکسیمیته بچه یعنی همین نزدیکه، این حوالی. اینجا این حوالی اغذیه فروشی از ساندویچی هست، من اونجا نهار میخورم. Je déjeune dans un snack à proximité. À proximité یعنی تو همین حوالی. سوال شماره 10. Nous devons apporter quelque chose sur nous. Nous devons apporter quelque chose sur nous. یعنی لازمه چیزی بیاریم همراه خودمون. این همراه خودمون بچه میشه sur nous. به جای avec nous بگید sur nous یعنی همراهمون. Nous devons apporter quelque chose sur nous. ما باید یه چیزی رو با خودمون بیاریم، همراه بیاریم. مثلا apporter simplement vos outils d'écriture. مثلا یعنی فقط ابزار نوشتن رو بیارید، مثل خودکار و مداد و کاغذ و این حرفا. apporter simplement بچه simplement به جای seulement میتونید بگید simplement. apporter simplement vos outils d'écriture. outil که الش تلفظ نمیشه یعنی ابزار، وسیله. ابزار نوشتنتون بیارید، مثل هم خودکار و مداد و این چیزا که گفتم. سوال شماره 11. Avez-vous une bonne relation avec votre patron? Avez-vous une bonne relation avec votre patron? آیا با رئیس خودتون رابطه خوبی دارید؟ رابطه خوب میشه une bonne relation. پاترون بچه یعنی رئیس توی شرکت، اداره. Je sais que je peux toujours lui parler si j'ai besoin de quelque chose. یه بار دیگه میخونم. Je sais que تکرار کنید اول. Je sais que je peux toujours lui parler si j'ai besoin de quelque chose. یعنی چی؟ میدونم اگه به چیزی نیاز داشته باشم همیشه میتونم باهاش صحبت کنم. Je sais que میدونم که je peux toujours lui parler یعنی همیشه میتونم باهاش صحبت کنم. بچه‌ها میگم باهاش صحبت کنم میگم lui parler. Si j'ai besoin de quelque chose اگر من به چیزی نیاز داشته باشم. بچه‌ها این besoin فعل نیستا، اسم فعلش میشه avoir. من یه ویدیو درست کردم در مورد کاربردهای اسم besoin که ویدیو رو حتما تماشا بفرمایید. Si j'ai besoin de quelque chose ما میگیم avoir besoin de quelque chose. besoin فعل نیست، اوکی؟ besoin اسم فعلش میشه avoir. بعدش هم حتما شما باید دو رو بگذارید. سوال 12. Pouvez-vous conduire plus vite? Pouvez-vous conduire plus vite? فکر کنید که تاکسی هستید، میگید که آیا میتونید سریعتر رانندگی کنید؟ Pouvez-vous conduire؟ conduire یعنی رانندگی کردن. plus vite یعنی سریعتر. راننده میگه non, c'est contre la loi. c'est contre la loi یعنی این خلاف قانونه. c'est contre la loi. contre la loi contre یعنی خلاف، میشه خلاف قانون. شماره 13. Vous avez un stylo? Vous avez un stylo یعنی اینکه خودکار دارید؟ شما میگید oui j'en ai. به جای وی خالی یا ویژه بعد بگید oui j'en ai. این آن به جای ان استیلو میشینه. گفتم کلماتی که قبلش ان اون ده باشه ضمیر جایگزینش میشه آن. نباید بگید ژوله، میگم ژانه. oui j'en ai. آره دارم. oui j'en ai. شماره 14. que voudriez-vous manger? به جای که voulez-vous manger ما میتونید بچه شرطی بزنیم. بچه بشه voudriez که خیلی مؤدبانه تا این درخواست مؤدبانه تا که voudriez-vous manger. چی میل دارید؟ چه غذایی میل دارید؟ je mangeais de nuit avec de la sauce tomate.
j'aime manger de nuit avec de la sauce tomate. دوست دارم نودل بخورم با سس گوجه فرنگی. j'aime manger de nuit. de nuit یعنی هم نودل. به زبان انگلیسی ما میگیم nuit. avec de la sauce tomate. la sauce tomate سس گوجه فرنگی. شماره 15 هم. puis-je payer par carte crédit؟ فکر کنید رفتید خرید کنید میخوام با کارت اعتباری پرداخت کنید. اجازه میخواید. puis-je payer به جای est-ce que je peux payer puis-je payer مقدمان‌تره. par carte crédit میتونم با کارت اعتباری پرداخت کنم. فروشنده میگه désolé mais nous n'acceptons que les espèces. désolé mais nous n'acceptons que les espèces. désolé یعنی با عرض پوزش ببخشید اما ما فقط پول نقد قبول میکنیم. nous n'acceptons que بچه این جمله منفی نیست. هر جا شما نو دیدید فعل منفی. اگه بعد از فعل اصلی که باشه به جای پا نو که یعنی همون سلمان یعنی nous acceptons seulement les espèces. ما تو برای که سطحش بره بالاتر دیگه سلمان استفاده نمی کنیم میگیم nous n'acceptons que. وقتی این حالت باشه یعنی که ما فقط میپذیریم les espèces. espèces یعنی پولهای نقد اون کش. désolé mais nous n'acceptons que les espèces. سوال 16 هم. quel temps fait-il aujourd'hui؟ quel temps fait-il aujourd'hui؟ یعنی چی؟ یعنی امروز هوا چطوره؟ بچه تام تو زبان فرانسه خیلی کم به معنی زمان استفاده میشه. بیشتر به آب و هواست. quel temps fait-il یعنی آب و هوا چجوریه امروز؟ شما مثلا میگید جوابش با il fasse. میگیم il fait clair ensoleillé et pas un nuage en vue. et pas un nuage en vue یعنی هوا صافه il fait clair آفتابیه il fait ensoleillé و ابری دیده نمیشود. et pas un nuage en vue. pas un nuage en vue یعنی تو ویومون تو یعنی دیده نمیشه هیچ ابری هم تو آسمون دیده نمیشه. pas un nuage en vue. شماره 17 هم. combien de temps vas-tu y rester؟ combien de temps vas-tu y rester یعنی که تا که قرار اونجا بمونی؟ تا که قصد داری اونجا بمونی؟ combien de temps vas-tu y rester یعنی چه مدت زمان میخواید اونجا بمونی؟ combien de temps vas-tu y rester یعنی آنجا بمونی. شما مثلا میگید environ un mois. environ un mois یعنی حدوداً یک ماه. شماره 18 هم. le voyez-vous souvent؟ le voyez-vous souvent یعنی اون آقا رو شما اغلب میبینید بیشتر اوقات میبینیدش. le voyez-vous souvent le voyez-vous souvent nous déjeunons ensemble 2 fois par mois. nous déjeunons ensemble 2 fois par mois یعنی ما 2 بار در ماه نهار رو با هم میخوریم. nous déjeunons ensemble 2 fois par mois. خب میگیم هر ماه یا در ماه میگیم par mois. شماره 19 هم. ça te dit de faire une promenade؟ بریم قدم بزنیم. وقتی میخوایم بچه‌ها تو محاوره به کسی پیشنهاد کنی یه کاری بکنیم ça te dit de خیلی ما خودمونی البته. ça te dit de یعنی که آیا دوست داری faire une promenade بریم یه گشتی بزنیم یه قدمی بزنیم faire une promenade. ça te dit de مثلا ça te dit d'aller au cinéma دوست داری بریم سینما؟ non je n'en ai pas envie مثلا شما دوست ندارید نه نمیخوام. je n'en ai pas envie. j'ai envie یا j'en ai envie یعنی دوست دارم اما je n'en ai pas envie یعنی نمیخوام. دقت کنید je n'en ai pas رو فقط منفی کنید. envie هم اسم نیست. je n'en ai pas envie. شماره 20 est-ce que vous vous couchez tard d'habitude؟ est-ce que vous vous couchez tard d'habitude یعنی که آیا معمولا دیر به رخت خواب میرید. فعل دو ضمیره سو کوشه چون اینجا با وو میگیم میشه وو کوشه. خب این 2 تا وو داریم. est-ce que vous vous couchez یعنی به جای vous dormez میتونیم est-ce que vous vous couchez tard یعنی دیر. d'habitude بچه یعنی عادتا یعنی معمولا دیر به رخت خواب میرید دیر میخوابید شبا. seulement quand je suis à une fête. seulement quand je suis à une fête یعنی فقط وقتی که توی مهمونی باشم اون شب من دیر به رخت خواب. seulement quand je suis à une fête. fête یعنی جشن. est-ce que c'est loin؟ est-ce que c'est loin آیا دوره؟ مثلا یه آدرس سایت میپرسی دوره؟ non ce n'est qu'à 10 minutes à pied. ce n'est qu'à گفتیم همون نوکو باز اومدیم یعنی c'est seulement à 10 kilomètres
ببخشید à 10 minutes à pied. یعنی فقط 10 دقیقه پیاده روی، یعنی با پای پیاده. à pied یعنی با پای پیاده. Ce n'est qu'à 10 minutes. یعنی در فاصله 10 دقیقه‌ای پای پیاده فقط 10 دقیقه راه. Ce n'est qu'à 10 minutes à pied. Ce n'est qu'à 10 minutes à pied. انقدر این جمله رو تکرار کنید که ملکه ذهنتون بشه. حفظ کنید بچه‌ها. Ce n'est qu'à 10 minutes à pied. Ce n'est qu'à 10 minutes à pied. این شکلی باید حفظ کنید. دیوانه‌وار جمله ها رو بخونید بچه‌ها. 20 بار 10 بار پشت سر هم بخونید، حک میشه خودش تو ذهنتون. مطمئن باشید. شماره 22. Lequel préfères-tu? Lequel préfères-tu? پام ou banane. سیب رو دوست داری یا موز رو؟ کدوم رو ترجیح میدی؟ مثلا شما میگید j'aime plus les bananes que les pommes. J'aime plus les bananes que les pommes. یعنی من موز رو بیشتر از سیب دوست دارم. J'aime plus les bananes que les pommes. plus que یعنی بیشتر فلان چیز را که. J'aime plus les bananes que les pommes. یعنی من موز رو بیشتر از سیب دوست دارم. شماره 23. Combien de temps pensez-vous qu'il faudra pour le réparer? Combien de temps pensez-vous qu'il faudra pour le réparer? فکر کنید وسیله ای رو دادید به یه نفر تعمیر کنه، میگید که فکر کنید چقدر طول بکشه درست بشه، تعمیر بشه. Il faudra. Combien de temps il faudra pour le réparer? برای که آن را تعمیر کنید. difficile à dire. تعمیرکار میگه difficile à dire گفتن نیست، یعنی c'est difficile à dire. دیگه حالا سهش رو تو محاوره بچه‌ها حذف میکنیم. difficile à dire. difficile à dire یعنی گفتنش سخته. شماره 24. Attrapez-vous facilement le mal de mer? Attrapez-vous facilement le mal de mer. یعنی شما راحت دریازده میشه وقتی با کشتی مسافرت میکنید. دریازدگی میشه le mal de mer. le mal de mer. attraper le mal de mer. attraper کلا یعنی مبتلا شدن به یک چیزی، مثلا یک مریضی. attraper le mal de mer. مثلا attraper froid یعنی سرما خوردن. attraper le virus ویروسی شدن. attraper le mal de mer دریازده شدن. attrapez-vous facilement le mal de mer? Quand je ne vois pas l'horizon, j'ai le mal de mer. Quand je ne vois pas l'horizon, j'ai le mal de mer. وقتی نمیتونم افق رو ببینم دریازده میشه. وقتی میگم خشکی رو نمیتونم ببینم همش پس دریام، حالم بد میشه، دریازده میشم. Quand je ne vois pas l'horizon یعنی افق، j'ai le mal de mer. سوال آخر 25. Comment vous trouvez le repas? Comment vous trouvez le repas? غذا چطوره؟ غذا رو چطور پیدا میکنید اصطلاحاً؟ یعنی غذا به نظرتون چجوری؟ بچه از فعل trouver استفاده میکنید. میگم il a un goût fantastique مثلا. il a un goût fantastique یعنی چی؟ طعم فوق‌العاده‌ای داره. il یعنی همین غذای le repas. دارد un goût. goût بچه یعنی طعم و fantastique یعنی فوق‌العاده، شگفت‌انگیز. طعمش فوق‌العاده است، خیلی خوشمزه است. il a un goût fantastique. بچه‌ها اینم از ویدیوی امروز. بازم عذرخواهم به خاطر گرفتگی صدا کمی در واقع ناجور بود. عذرخواهی میکنم. خواهش میکنم اگه سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید. در کنارش بچه‌ها یه زنگوله‌ای هست، اون زنگوله رو هم باید بزنید. نوتیفیکیشنه که شما جدیدترین ویدیو رو میبینید، اینجوری منظم‌تر میشید. پس اون زنگوله رو اگر نزدید حتما بزنید که اولین نفر متوجه بشید که چه ویدیویی، آخرین ویدیو یا جدیدترین ویدیویی که من درست کردم چی هست، که از کلاس ها، از ویدیوها عقب نیفتی. کامنت و لایک هم اگر میخواید از ما حمایت کنید، خوشتون اومد حتما بگذارید، پیشنهاد بدید و شما رو به خدای بزرگ میسپارم تا ویدیوی بعدی. مرسی ا au revoir.